قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. موضوع امروزه در رابطه با الانتفاع بالوسائل الحديثة. الانتفاع بالوسائل الحديثة. موضوع امروزه این نفع گرفتن با وسیله های جدید امروزه است که در حقیقت از یک نعمت‌های خیلی عظیم و بزرگ الله عزوجل در این زمان من و شما این وسایل جدیدی که از قبیل اینترنت و این وسایل تلفن و این وسایلی که دروس را تسجیل میکند و ضبط میکند و یک شخص استفاده میکند، در حقیقت این از نعمت‌های خیلی عظیم و بزرگ است. یک نفر توانایی ای را ندارد که پیش هر عالم برود و از او طلب علم بکند و از علم او استفاده بکند. استطاعت ای را ندارد. و یا اینکه استطاعت ای را ندارد که تمام کتب را برای خودش بخرد. ولیکن الله عزوجل برای من و شما که در این زمانی که وسایل جدیدی که برآمدگی است، من و شما که زندگی میکنیم، الله عزوجل برای من و شما رحمت کرد و الله عزوجل این نعمت را برای بندگانش الله عزوجل انعام کرد که میبینیم که در شهرها و منطقه های دور هستیم اما در یک جا جمع شدگی هستیم برای استفاده کردن از درس، که چه درس تفسیر باشد، درس حدیث باشد و درس اصول باشد، درس فقه باشد، درس آداب طالب علم باشد، درس عقیده باشد. هر درسی که هست میتونه که از اون چیکار بکنه، استفاده بکنه. در حقیقت یک نعمت خیلی عظیم و بزرگ است که الله عزوجل بندگانش عطا کرده است. ببین که در زمان سلف رحمهم الله، همه اونها در زمان سلف که الله عزوجل برای اونها این فهم و ذهن دادگی بوده که اونها علم را حفظ میکردن و او را از خود میکردن و همچنین الله عزوجل برایشان از لحاظ داخل شدن، از لحاظ سفر کردن در زمانشان قین و مشقت و مشکل بوده. در زمان سلف صالح رحمه الله سفر کردن مشقت بوده از جهت نبودن وسایل و رفتن، ولی داخل شدن به کشورها و به منطقه ها برایشان آسان بوده، به خاطری که اکثر سرزمین‌های اسلامی بودن و دیگه در اون وقت پاسپورت و داخل بشه پاسپورت و امثال این مانعات از داخل شدن این چیزها نبوده که الله عزوجل اون نعمت برای اونها داده. الله عزوجل انا همون نعمتی که برای اونها یک نوع آسانی بده که به هر جا میتونستن که بروند، گرچه که در راه سفرشون طولانی میشد و شرایط در راه خوب نبودن، ولی به هر حال داخل شدن به هر کشور برایشون آسان بوده از یک جهت. اما در زمان من شما بعد از اینکه این کفار سایسپیک و سرزمین‌های مسلمان‌ها را چیکار کردن، تقسیم کردن، اینها را میراث گرفتن به خودشان و این سایسپیک و یک فرانسوی یک دیگر انگلیس وقتی که با هم جنگ میکنن و سرزمین‌های اسلامی را چیکار میکنن، سرزمین‌های اسلامی را با هم تقسیم میکنن، میراث قسمتشون را به خودشان میگیرن و قسمت دیگرش هم مثلا که اون سایسپیک دو نفر که هستن با خودشون این سرزمین را تقسیم میکنن و برای هر سرزمین و برای هر شهر یک پرچم تعیین میکنن و برای هر سرزمین و برای هر یک قوم، هر یک زبان مرز جدا میکنن، حدود جدا میکنن و برای هر یک از اونها چی میگذارن، مثلا تانتان میگذارن، مثل ازبکستان، ترکمنستان، قزاقستان، بخصوص طرفی آسیا که من و شما زندگی میکنیم، تاجیکستان. پس همه اینها از طرف همون کافرستان اینا درست شدگی هستن، از طرف همون کفار همین تانتانا را درست کردگی و مسلمانان را تقسیم کردن و برای هر یک از اینها پرچم و گیم برایشان تعیین کردن و همین پرچم و همین گیم را خیلی تعظیم و بزرگ قرار دادن تا اینکه هر سرزمین
و هر قوم و هر نجات به همون پرچم خودش دوستی و موالات و برادری بکند و برای هر سرزمین حدود گذاشتن که این حدود شماست، این حدود فلانیا است، این حدود فلانیا است و بعدا هر سرزمین را به بهانه تروریسم قتل و کشتار و خونریزی و زندان و بیرحمی و مردم را ظلم و ستم و مال اون سرزمین را از لحاظ اقتصادی و همچنین از لحاظ افکار مردم را خراب کرده و فساد را آورده و اونجا را قتل و کشتار و بمبار، تا اینکه اگر یک نفر سرش را بردارد بگد که ما را کمک بکنید به یاردن ما بیایید، دیگر کسی که در دیگر کشور براش یک پرچم ساختگی است، براش یک دین درست کردگی است، چون بر اساس همون دوستی و موالات و برادریش میدوند، فقط همون قومی خودش برادر میدوند، بعد میخواهد میگه که شکرانه بکنید که دولت ما تنج و آرام است و در اون سرزمینی که در همسایه ما زندگی میکند اون سرزمین براشون همچنین بلا و مشکلات آمده است و این را کفار به خاطر این کردن که تا اینکه هیچ احد از برادر مسلمانش دفاع کرده نتواند. و اینجا است که عقیده سکولاریسم، عقیده امین وطن پرستی و عقیده امین محبت وطن پرستی و دوستی و برادری فقط تنها به خاطر امو وطنیت و خاطر امو پرچم رنگایی که کردگی هستن کفار ساختگی هستن، میبینی که از پشت همینها روان هستن. حالا نگاه کنیم اگر امین پرچمی که امروز از سبز و سرخ و سفید است از این افتخار میکنن، آیا در زمان دولت ساسانیان که دولت سامانیان آیا همین پرچم وجود داشت؟ وجود نداشت. یا اینکه پیش وقتی که مسلمان ها مردم آسیا در زمان خلافت عثمان رضی الله عنه وقتی که اسلام قبول کردن و پیش از این سرزمین های فارس و آذربایجان و اینجا در زمان خلافت عمر رضی الله عنه و باقی مانده منطقه در زمان خلافت عثمان رضی الله عنه اسلام قبول کردن، آیا اونها همچنین پرچم داشتن؟ پس این پرچم از کجا آمده؟ پرچم تعظیمش و تقدیسش این قدر که امروز کرده ایستاده‌اند از کجا آمده؟ این همش از طرف کفار است. این همش از طرف کفار است که همچنین اینه که اعتقادها و افکار وارد کردن تا که هیچ کس از یک برادر مسلمانش دفاع کرده نتواند. جای بسیار تأسف آور و تعجب آورش در اینجا هست که حتی باز در یک منطقه باز کفار به همین کارم اکتفا نکردن، بلکه باز در یک منطقه کفار باز در یک منطقه که در یک دولت باز با قوم‌های مختلفی منطقه‌های مختلفی که هست که در لهجوی در صحبت کردن با هم مختلف هستند، در بعضی از کلمات و الفاظ باز بین همینها دشمنی را ایجاد کردن. مثلا یک قسمت گذاشتن شمالی و یک قسمت دیگر گذاشتن جنوبی ها که بعد دیگرشون با دشمنی و دوستی یا که دشمنی یا که بدبینی میکنن، و یک قسمت دیگر هم باز مثلا که با از داخل همینها، مثلا در داخل همینها باز میبینی که چند تا قوم چه بشود تقسیم میشود، باز هر یک از اینها با قوم خودش موالات و دوستی میکند و جاش بشود که چیکار میکنه بعد دیگرشون میجنگن و اینا کی داخل کرده؟ اینا کفار، تا اینکه مردم به این قوم پرستی به این عقیده سکولاریسم که عقیده کفری است که کسی که بر اساس همین موالات و دوستیش بکند این قدر مردم را تقسیمات کردن. از همین خاطر است از بالا میزنن و میکشن و هر طوری که بخواهند بالای مسلمان ها حاکمیت میکنن، اما مسلمان ها هیچ کاری کرده نمیتونن. اگر یک کس بخواد یک کاری بکند میگه ای از اون قوم است کو، ای از فلان منطقه است کو، ای تاجیک نیست کو، این مثلا که عرب است، یا این که نمیدونم این افغانی است، این سوریگی است، این دیگر جوگی است. پس به این طریقتی مردم تقسیم کردن. روز ببینیم که کفار بعداً بالای مسلمان ها چیکار میکنن؟ حکومت میکنن. یک شعار دارن کو میگه اختلاف بیانداز و حکومت بکنن. همین است، اختلاف انداختن و دیگر شورانیدن و دیگر جنگ کردن و از قرآن و حدیث پیامبر دور کردن و امروز در بالای مسلمان ها چیکار میکنن؟ هر طوری که بخوان حکومت و زندگی میکنن. از همین خاطر است که الله عز و جل میفرماید که یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی، ای مردم ما شما را خلق کردیم از یک مرد و زن، آدم علیه السلام و ام حوا، و جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا، شما را قبیله شما را شعبه قرار دادیم. به خاطر چی؟ نه به خاطر که یکدیگر از یکدیگر ترجیح بدهید، بلکه لتعارفوا، یکدیگر تا بشناسید. تو از کجا هستی؟ من از فلان منطقه هستم، من پسر فلانی از فلان منطقه هستم. خب دیگر تعارف میشه، دیگر هم میشناسید. ولی چه کسی در پیش الله عز و جل عظمت دارد؟ قاعده در پیش الله عز و جل بهتر بدن، گرامی تر بدن، افضلیت بدن چه کسی است؟ آیا عرب بدن است، تاجیک بدن است، فارس بدن است؟ چه کسی بدن است؟ پولدار بدن است، زیبا بدن است؟ نه. سیاه بدن، سفید بدن از این است؟ نه.
بلکه پیامبر حتی در حجۃ الوداع مردم وقتی که صحابه را خطاب میکنند و میگد که هیچ احد، نه عربی و عجمی و نه عجمی به دیگر برتری ندارد، نه سیاه پوست به سفید پوست و نه سفید پوست به سیاه پوست، هیچ احد بر دیگر برتری ندارد، بلکه ان اکرمکم عند الله اتقاکم، گرامی ترین شما نزد الله عزوجل با تقوا ترین شما است. امروز هم در حقیقت دشمنان اسلام ملحدین میبینی که میآیند بعضی از شبهات میاندازن، میگن که ببین که زنها فقط تنها، چرا زنها در خانه کار بکنن و چرا مردا فقط که باید که بیرون برن و مردا مثلا که کاری بیرون بکنن و زنها فقط تنها در خانه باشن، در حالی که الله عزوجل میگه که برای زنها هم فضیلت دادگی هستیم، برای زنها، برای مردها هم. هر یک از اینها باید دیگرشون چی دارن؟ فضیلت دارن. هر یک از اینها باید دیگرشون فضیلت دارن. الله عزوجل فضیلت هایی که برای زنها دادگی است باز برای مردها دادگی نیست، فضیلت هایی که برای زن دادگی است برای مرد دادگی نیست. به طور مثال پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم که هر زنی که اگر 5 وقت نماز شب بخواند و شوهرش اطاعت بکند و ماه رمضان روزه بگیرد و زکات اگر بدی زکاتش که برسه زکات بدهد، پس این نفر و شوهرش اطاعت بکند 5 وقت نماز بخواند، این نفر وقتی که وفات میکند از هر دروازه جنتی که بخواد داخل میشود. آیا همچین فضیلت در حقیقت مردا دارن؟ بدون شک نیست. همچین فضیلت برای مردان نیست، بله برای مردها از دیگر جهت فضیلت است، از دیگر جهت است. پس شریعت برای هر دو جانب چی دادگی است؟ فضیلت ها دادگی است. برای هر دو جانب شریعت پس فضیلت ها دادگی است. این که زن وظیفش در خانه هست و تعلیم میدهد از نگاه شریعت خیلی وظیفه خیلی بزرگ دارد. مگر امروز شما مردم را برای تعلیم و تربیت، برای معلم شدن به مکتب ها دعوت میکنید؟ بله میکنید. خب پس چی خوب است که یک زن معلمه در خانواده خودش باشد، برای فرزندهای خودش باشد. پس وقتی که یک زن در خانه معلمه برای فرزندان خودش باشد تا اینکه فرزندانش در کوچه ها دزد و غارتگر نشوند، والله که برای امنیت جامعه خیلی نقشی عظیم و بزرگی را ایفا میکند. نقش یک زن در تربیت کودکش، پس این وظیفه خرد نیست، خیلی وظیفه بزرگ است، خیلی وظیفه بزرگ است. فقط این که چرا این شبهات اونها میاندازن، چرا این که میخوان که مرد زن باید که حتما همین جامعه و همین جای فساد و اختلاط داخل بشه، چون که میخوان که زنها را فاسد بکنن. هدفشون همین است که اگر زن اطاعت شوهر بکند، این زن میگن که زن قدرش پست است و قدرش فلان است، ولیکن اگر زن اطاعت از مدیر بکند و از مدیر به خاطر تأخیر رفتن به کارش اگر مورد سرزنش قرار بگیرد، در اینجا مرد مذمت نمیشود و زن کارش هم خیلی خوب است. اگر زن 50 مرد نگاه بکند از طرف مدیر مکتبم مورد حقارت و دشنام به خاطر که 1 ساعت هم دیر کلگی است، از طرف همون مدیر و بشنود و صدها مردها و گوسفتها اونها را، یعنی که هر سخنها بگن و تماشا بکنن و مورد دید دیگرها قرار بگیرد، یه میگن زنی کنترل نیست، زنی بسیار یعنی فهمیدگی، زنی با ثقافت، زنی مثلا جهانبینیش واسع. اما زنی که فقط تنها او را باید شوهرش ببیند و محارمش ببینند و فقط تنها برای شوهرش باشد و همچنین خدمتی شوهرش بکنه و خانواده‌اش و همچنین خدمت و هم تربیت کودکاش، میگن این زن چی است؟ این زن مفکورش تنگ است. این همین شبهات از دشمنان اسلام میاندازن و بسیاری از مسلمان‌هایی که عقیده را نمیخونن یا اینکه همچنین مسائل متوجه نمیشوند و از خطرهای جنگ فکری که این دشمنان اسلام وارد افکار مسلمان‌ها کرده شدند، اینها را که وقتی که متوجه نمیشن میبینی که در همچنین لغزش‌ها دوچار میشه و انسان به کفر و ارتداد میبرد. پس در جواب تمام همین شبهات میگم که نه، پیش الله عزوجل نه مرد قدرش بالاتر است و نه زن، بلکه چه کسی است؟ این اکرامکم عند الله اتقاکم. هر یک زنی است که پیش الله عزوجل چنان قدر و منزلت دارد که شاید که هزارها و هزارها مرد او قدر و منزلت نداشته باشد. در چی؟ در تقوا و در عبادت و در پرستش. چه بسا یک زنی است که از شوهرش اطاعت میکند و از او اطاعت میکند و نافرمانی شوهرش نمیکند، ولیکن در پیش الله عزوجل انا همین زن به خاطر چون اطاعت است، مطیع است، عابده است، عبادت میکند، چشمش حفاظت میکند و گناه معصیت نمیکند و در غیب شوهر از شوهرش حفاظت میکند، از مالش و از آبرو و عزت شوهرش، ببینید که پیش الله عزوجل قدر و منزلتش از شوهرش دیده بالاتر است. بله، ان اکرمکم عند الله اتقاکم. فقط این که شریعت برای هر یک از مرد و زن وظیفه خاص داده است. آیا تقسیم وظیفه دلالت بر فضیلت میکند؟ مثلا امروز ببینیم که یک نفر رئیس کارخانه است و در داخل کارخانه 50 60 نفر کار میکرد، آیا رئیس کارخانه از همه یعنی مردمی که کار میکرد بالا است و دیگرها غلام هستند؟ پس وقتی که نه، پس همین طرزن غلام نیست. پس نباید که همچنین عقل را تقاضا میکند. در شریعت میزان کرامت و شرافت و میزان برتری این داشتن چی است؟ این داشتن تقوا است. حالا کجا بودک و با کجا رفتیم؟ همین بود که این نفع و فایده
از همین جا بود که رفتیم از همین جا که پس در اون زمان سفر کردن یک اندازه مشکل بود و سفر کردن مشکل بود برای علما در اون زمان، و اما داخل شدن بر سرزمین هایی که اسلامی بود آسان بود. در زمان من شما که اکثریت حاکمیت های کفری هستند و این دموکراتی خبیث در سرزمین های مسلمان ها حاکمیت میکنن، پس ببینید که برای داخل شدن یک سرزمین پاسپورت میپرسند، یا اینکه مثلا چقدر یعنی که شروط ها گذاشتگی هستن برای داخل شدن از قبیل ویزا و داخل، یعنی که یک مانعات ها و شروط های ایجاد کردگی هستن، قیوداتی که خیلی سخت است یک نفر داخل بشود. اما وسایل رفتن در زمان من شما آسان شدگی است نسبت در زمان سلف، اما دخول به سرزمین هایی که در اونجا علما هستن از اون استفاده کنی برای من شما و در زمان من شما چیکار کردگی هستن و در زمان من شما امیر سخت کردگی هستن. ولی بازم الله عزوجل برای بندگانش رحمت کرد و برای بندگانش الله عزوجل رحم کرد. همچنین وسایل الله عزوجل برای بندگانش انعام کرده. همین نعمت که اگر که شخص نمیتوند پیش یک عالم برای استفاده بکند، پس میتوند که از تسجیلات و از دروسی که علما میدهند در یک سرزمین در شرق است یا از غرب از جا میشنید و تماشا میکند، یا که در غرب است از شرق میشنید تماشا میکند. و اینم از نعمتی و بدون شکی از نعمت‌های الله عزوجل است که برای بندگانش ایرا الله عزوجل ارزانی کردگی است. بله، اقسم الله 11 قسما متواليا بان من افسد قلبه فقد خاب وهلك. قسم خورده است الله عزوجل 11 قسم پی در پی به اینکه من افسد قلبه فقد خاب وهلك، که هر کسی اگر قلبش را فساد کرد به تحقیق که این نفر خاب و هلاك، این نفر زیان دیدک و هلاک شدک. و من زکى نفسه من الشبهات و الشهوات فقد افلح، و هر کسی که اگر نفسش را تزکیه کرد، نفسش را پاک کرد از چی؟ از تمام شبهات و همچنین از تمام شهوات، چون دو چیز است که یک نفر را هلاک میکند، یا فتنه شبهات و یا فتنه شهوات. وقتی که انسان خودش را حفاظت کرد از تمام عقیده های باطل و عقیدش را محکم کرد و از همین شبهات خودش را حفظ کرده، میبینی که در فتنه شهوات داخل میشود. چون عده از مردمی که یا در فتنه شبهاتن یا در فتنه شهوات، نسأل الله سلامت و العافیه. فتنه شبهات این است که در اعتقاد، در افکار و در عقیده میبینی که از طرف کفار و دشمنان اسلام میآید که در مورد دینش و عقیدهش، در مورد الله عزوجل و در مورد قیامت و در مورد شریعت الله عزوجل می‌بینی که یک سری شبهات است و در حقیقت شبهات انسان هلاک می‌کنه. از این خاطر وقتی که برای انسان از شبهات دوری بکند و حتی کسی که عقیدش مستحکم نیست نباید که کتبی از کفار و جایی که سبب شبهه اومدن میشود اونها را استفاده کنه و گوش بکنه که تماشا بکنه، بلکه از شبهات شخص باید چه کند؟ بپرهیزد و دوری بکند. بله، اگر شبهه براش اومده حتما از اهل علم سوال بکند و شبهه را نگذارد که یک شبهه دو شبهه را به وجود میارد و دو شبهه سه شبهه را به وجود میارد. الی آخره قلب انسان پر از شبهات میشود که سبب ارتداد و برگشتن از این اسلام میشود. حالا یک نفر اگر عقیدهش مستحکم کرد میبینه که فتنه چی بر اون میاد؟ فتنه شهوات که شخص مبتلا میشود بر گناه و معصیت و مبتلا میشود به چی؟ به گناه و معصیت و به کارهای بد اخلاقی و زنا و فحشا و منکرات، نسأل الله سلامت و العافیه، که نتیجه و عاقبتش انسان به همین شبهات و به کفر میبرد. پس بدونید که عاقبتی دخول در گناه و معصیت و غوطیدن در شهوات انسان را به شبهات میبرد. همین کسانی که در شبهه آمدن و مرتد شدن و ملحد شدن از اسلام برگشتن، این فتنه شهوات بود. از این خاطر میبینید که امروز دشمنان اسلام یعنی که پی در پی بر اساس برنامه‌ای مردم را به تدریج از اسلام خارج کردن. اولا انتشار و پخش کردن فساد و منکرات و بی‌حجابی و فحشا و درست کردن به شکل یک منظم مکانهای زنا و مکانهای فحشا به نام ترافی و به نام جاهای یعنی که سیاحتگاه و استراحت خانه و در حالی که فساد خانه و عذاب خانه هستند و هلاک خانه هستند، اینها را چه کردن؟ مرتب ترتیب کرده هستند و به نام چی؟ از آدرس آزادی دموکراتی خبیث است، از آدرس آزادی همین دین و انتشار فساد و منکرات چیکار میکنه؟ انسان را به بیدینی و الحاد میبرد. و عاقبت انسان را شیطان پرست و آدم پرست و انسان را هوا پرست و انسان را از اسلام خارج و ملحد و مرتد قرارش میدهد.
نسأل الله سلامت و العافیه. از این خاطر این برنامه‌ای که دشمنان اسلام می‌بینید که در شهوات تشویق میکنن و همین منکرات فحشا را اینقدر پشتیبانی میکنن، برای چی نمیشه گذاشتن صنعت؟ این صنعت نیست، این یک تنبلخانه است، یک بیسوادخانه است. صنعت گذاشتن. چرا؟ یا اینکه حافظ، صنعت، و یا اینکه چندین نام‌های دیگری، نام ارتیسا، نام اکتورا چی گذاشتن؟ هنرمند. به همه این اسمها چی دارد؟ در پشت همه این اسمها یعنی که هجوم‌های فکری است. در پشت همه این اسمها یعنی هجوم‌های فکری از طرف دشمنان اسلام است. این هنرمند گذاشتن، یک نفری که مصلح است، اصلاح گذار است و خارج در جامعه خیلی میرسد و مردم اصلاحات می‌آورد، چقدر چیزا انجام میده و کارا میکند، این نفر این نام نمیگذارن. لیکن یک مفسد، یک فسادکار، یک کسی که پاپشی راستش از چپش فهمیده نمیتواند، همون نفر میگذارن اسمش چی؟ اسمش هنرمند. همین شخصی به هنر هنرمند میگن. بله، بیچاره شخصی که هنرمند است در روسیه، در یعنی که خونه های مردم راست میکند، بازم بی سواد و مهاجری فلان فلان گفته اسمش هم میگذارن. و این شخصی که بالا پاش بالای پا یک شعر خامره میخواد، یک شعر میگه، نامش باز گذاشتن هنرمند. بله، این طر به تدریج همین صنعت را و همین حافظگی و همین کارهای فحشا منکرات را خیلی مرتبهش بالا کردن و اینا بسیار تبلیغات کردن که مردم به همین طرف ببرن و عاقبتش رفتن به چی است؟ به شهوات است. و شهوات غوطیدن انسان را، قلبش را غافل میکند، غیرت انسان را میگیرد، شجاعت انسان را از بین میبرد. دیگه در سرزمین تو کافر است، ملحد است، یهود است، نصارا است، مجوسی است، هر کسی که هست میاد حاکمیت میکند، مالی تو را میگیرد و تو را بمبار میکند، قتل میکند، مسجد من میکند و درس قرآن من میکند، درس حدیث پیامبر صلی الله علیه و آله من میکند. دیگه هیچ پروایی ندارد. دیگه این شخصی غافله هم قدر میزنی بیدارش میکنی، در چی است؟ در سرزمین تیه حیرانی و غفلت و تنبلی خواب است. یعنی این قدر در سرزمین غفلت قرار دارد که حتی از بنی اسرائیل هم دیده بدتر. بنی اسرائیل به خاطری که امر الله و امر پیامبر را نگرفتن، اونها 40 سال یتیهون فی الارض 40 سنه، این در سرزمین تیه، در سرزمین حیرانی، یعنی 40 سال اونها باقی موندن حیران. بعضی میگن که حیرانیشون این طور بود که میرفتن اون طرفی، یعنی که یک دشت، یک بیابان، باز از این طرف قرار میگرفتن، این طرف شمیدن باز از این طرف قرار میگرفتن. یعنی 40 سال در سرزمین حیرانی و در سرزمین حیرت به خاطر مخالفت یک امر الله و امر پیامبرشون در زمان خشن موسی علیه السلام. پس ببین، اما نسل امروزه 40 سال نه، بلکه نسل امروزه قریب 200 سال می شود که در سرزمین تیه و حیرانی و حتی از بنی اسرائیل هم بدتر، که در سرزمین یک حیرت و حیرانی قرار دارند. و حتی یک شخص غافلی و امروزه را بیدار میکنی، 10 سال بعد بیدار می شود. تو این درجه نمی خیزد، باز اینه که 10 سال دیگه در غفلت است و در خواب است که صلیبی ها، دشمنان اسلام بالا تجاوز کردن، هیچ پروا ندارد، میگه آزادی است. همه همینها را آزادی میگن. چرا نمیفهمن که آزادی کدوم است و کدوم چیز آزادی نیست، کدوم چیز غلامی است؟ برای چی غلامی را آزادی میگن؟ به خاطر که این 150 سال خواب است، در غفلت است. این افکارها هم پوچ و این دشمنان اسلام سر اینها قدر کار کرده هستند که دیگر این شخص به نزدیکی بیدار نمیشود. از این خاطر میبینی که همچنین این رفتن در این شهوات، در این چیزا انسان به شبهات و بعدا از اسلام خارج کردن و خارج شدن قرارشان میدهد. نسأل الله سلامت و العافیه. پس هر کسی که نفسش را از شبهات و شهوات اگر حفاظت کرد، فقط افلح، این نفر نجات است. قال سبحانه و تعالی: والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها. الله عز وجل 11 قسم خورد پای در پای برای بیان یک مسئله. قسم به آفتاب و ضحاها و روشنایی اون، و القمر اذا تلاها، قسم به قمر و به ماهتاب زمانی که از پی امین آفتاب میبراید، و النهار اذا جلاها، و قسم به اون روز، قسم به اون روز زمانی که نمایان میشود، و اللیل اذا یغشاها، قسم به اون شب اذا یغشا، زمانی که میپوشاند چرا روز را، و السماء و ما بناها، قسم به آسمان و که آنچه که بنا شدگی است، و الارض و ما طحاها، قسم به اون زمین، و ما طحاها، و اون کسی که این را هموار کرده است، و اون ذاتی که این زمین را یعنی که هموار کرده است، و نفسی و ما سوا، قسم به اون نفسی که این نفس را برابر کرده است، درست کرده است، فالهمها فجورها و تقواها، که الهام کرده است در این نفس فجور و تقوا. این در هر نفس فجور است و تقوا هست.
الله این 11 قسم را پای در پای میخورد و چی میگه بعدا؟ قد افلح من زکاها و قد خاب من دساها. به تحقیق که نجات یافت اون کسی که نفسش را پاک کرد از چی؟ از شبهات و شهوات. و قد خاب من دساها، و به تحقیق زیان دید، خسارت دید و هلاک شد کسی که نفسش را آلوده بر گناه کرد. کسی که نفسش را آلوده بر گناه و معصیت کرد. بله. دوم انعم الله على الناس بوسائل حديثة يسرت لهم العلم. الله عز وجل به مردم انعام کرد به همین وسیله هایی که موزه است، تلفن و جهازهای تسجیل کننده و ضبط کننده این دروس. الله عز وجل یک نعمت است برای مردم الله که یسرت لهم العلم، که علم برایشان آسان کرد. که اون بخاری است، اون مسلم است، اون ابو داوود و ترمذی و نسائی است، که اون علمای بزرگ است، امام احمد حنبل و شافعی و مالکی، که همه این علوم رو در ذهنشان بگیرن، که اونها علم و حدیث ها را هزارها حدیث ها حفظ کردن. یا که کون زمانی که مثل ابو هریره و عبدالله ابن عباس و عبدالله ابن عمر و دیگر از صحابه حدیث ها در ذهنشان بگیرن و حفظ بکنن و ذهنشون اینقدر قوی باشد. ولی الله عز وجل باز که در این زمان میبینی که مردم حافظه هاشون خیلی ضعیف و خیلی سست شدگی است و همتشان، الله عز وجل باز این نعمتی همین وسیله ها را برآورد که تا اینکه از اینا شما استفاده بکنید. ولی روز میشود که همه اینا از دستت میروند و روز میشود که اینه که دیگر به این نعمت الله دسترسی کرده نمیتونی، اون وقت پشیمان میشی. همه اینها حجت هستن بر علیه تو، حجت هستن. نگو من پول نداشتم نتوانستم که بروم و سرزمین طلب هجرت بکنم و سفر بکنم و رحلت بکنم برای طلب علم و نتوانستم که من پول نداشتم، من فلان نداشتم. در اون روز قیامت تلفنت میاد شهادت میدهد، که مگر تو کسی نمیدی که اینترنت گذراندی و این پول را اسراف کردی، در حالی که الله از اسراف من کردگی است و گفتگی است که اسراف نکنید، اسراف کننده ها برادران شیطان هستند. تو اسراف کردی، این پول گذراندی، گیگابایت های قدر زیاد داشتی، با سرعت خیلی بالا اینترنت داشتی و استفاده می‌کردی، سایت ها داشتی، فیسبوک داشتی، اینستاگرام داشتی، ادنا کلاسیک داشتی، یوتیوب داشتی، تیک تاک داشتی، توییتر داشتی، این قدر چیزهای بدبختی را داشتی. ولی همینطور میگذشتی از درس‌های علما، همین گفتی ولی یگون وقت بعد میشنم به حضور تماشا میکنم، عمرت رو ضایع کردی در گذراندن فیلم ها. هی از این فیلم میده دقیقه میبرد در دیگر میدروی، از این پریکال میبرد در دیگر پریکالش داخل میشه. همین طور عمرت رو ضایع کردی. آخر آمد وقتی چی؟ وقتی قیامت که الله عز و جل میفرماید که اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلة معرضون. نزدیک شد قیامت برای مردم که در حالی که مردم از قیامت غافل هستند. ببینی که مشغول به همین چیزا هستن و این فردا میآموزم، فردا عقیده‌ام صحیح میکنم، فردا همش یک دفتر گرفتم همش مینویسم، همه کارا به فردا کردی که سبب تمام بدبختی‌ها همین فردا کردن است. اینا بعداً اون وقت میشود که تو پیش الله عذر پیش میکنی. نه، این تلفن و این وسایل ها بر علیه تو میشود. متوجه باش، این وسایل ها بر علیه تو میشود که نعمت بده. از اون چیزهای بیهوده تماشا کردن. چرا یک درس 45 دقیقه 20 دقیقه درس هستند، یک ساعتش خیلی زیاد، چرا در این 24 ساعتی که الله برای تو عمر دادگی هستی، در حالی که الله تو برای عبادت خلق کردگی هستی، چرا در این 24 ساعت یک ساعت در درس نگذروندی؟ چرا 10 ساعت 12 ساعت میبرند و تو کار میفرمند و کار میکنی، تلفنت نمیتونی که بگیری که پول تکم میکنن اولیک تکم میدین، ولیکن وقتی برای درس بشود میگوی من خستم، برای کار، برای پول، برای دنیا خسته نیستی. بله، روز قیامت میشه و همه این بر علیه تو میشه. و کل نعمت ینعم الله بها على عباده ينقسم فيها العباد الى شاکر و کافر. تمام نعمتایی که الله عزوجل به بندگانش انعام کرده است تقسیم میشود در آن بندگان الله عزوجل به شاکر بدن و کافر بدن. در رابطه با نعمتهای الله عزوجل انسان ها به دو قسم هستند، یا شاکران و یا کافر، یا شکر کننده هستند یا کفر کننده هستند. چنانکه که الله عزوجل از سلیمان الله عزوجل بیان میکرد که هذا من فضل ربی لیبلونی اشکر ام اکفر. سلیمان چی گفتن؟ این یک فضل از جانب ربی من است، تا اینکه آیا من لیبلونی، تا اینکه الله عزوجل من را امتحان میکند، اشکر ام اکفر، آیا من شکر این نعمت میکنم ام اکفر، یا اینکه کفران این نعمت میکنم. بله، الله عزوجل این نعمت برای تو دادگی است که شکری نمیکنی یا اینکه کفران نعمت میکنی. شکر الله این که این وسیله ها را در جهات درست و صحیح استفاده میکنی، در راه صحیح و درست
این استفاده میکنی. هر وقتی که این وسیله ها را در راه صحیح و درست استفاده کردی، پس تو از بندگان چی هستی؟ شاکر هستی. الله عز و جل شکر میکنی، تو عملا الله را شکر کردی. بله الله را که شکر کردی، لئن شکرتم لازیدنکم، اگر شکر الله کردی یعنی عملا از اینا استفاده کردی، بله الله عز و جل تلفن که میشکند یا که اون کار میشود، باید نعمت خیلی عظیم و بزرگ میدید. چرا؟ چون در راه صحیح و درست و استفاده نکردی، بندگان شاکر قرار شدی. الله شکر چی میگه؟ لئن شکرتم لازیدنکم، اگر شکر کردم زیاد میکنم، ولی این کفرتم ان عذاب لشدید، اما اگر کفر نعمت کردی، یعنی این نعمت در راه صحیح و درست استفاده نکردی، این تلفن همیشه میسوزد، این تلفن همیشه چی میشود؟ گم میشود. ولی این کفرتم ان عذاب لشدید، الله اگر کفر نعمت کردید عذاب من سخت است. این جای یگون جای تبسم خندش نیست، بلکه حقیقت است. اخبر النبي صلى الله عليه وسلم بان قطرات المطر اذا نزلت الى الارض فمن العباد من يزيد إيمانه بها ومنهم من تبعده عن الله. قال زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية على إثر سماء كانت من الليلة، فلما انصرف أقبل على الناس فقال هل تدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر، فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي وكافر بالكوكب، وأما من قال بنوع كذا وكذا فذلك كافر بي ومؤمن بالكوكب، متفق عليه. پیامبر اکرم صلی الله علیه و خبر دادند که همانا قطره‌های از باران زمانی که بر همین روی زمین فرود میآیند، از بندگان کسانی هستند که ایمانشان به همین قطره باران زیاد میشود، و از بندگان الله باز کسانی هست که از الله عز و جل به همین قطره بارانی که میبارد به همین از الله عز و جل دور میشود. با یک قطره باران مردم امتحان میشوند. بعضی کسانی هستند که از همین باران ایمانهاشون زیاد میشود و بعضی کسانی هستند که از الله دور میشوند. زید ابن خالد جوهانی میگه که صلی لنا رسول الله پیامبر بر ما نماز خواند، نماز صبح در حدیبیه، علی اثر سماء یعنی از پشت همون باران، یعنی که وقتی که باران بارید نماز خواند، کان من اللیل که از همون شب بدک، فلما انصرف این باران از شب بدک، فلما انصرف اقبل على الناس، زمانی که منصرف شد برگشت از نماز رو به طرف مردم کرد، فقال گفت هل تدرون ماذا قال ربكم؟ آیا میدونید که چی گفت از پروردگار شما؟ صحابه گفتند که الله و رسول اعلم، الله رسولش داناتر است. قال اصبح من عبادي مؤمن بي وكافر، فرمودند که اینه که گشت از بندگان من مؤمن به من و کافر. الله را گفته است مؤمن به الله و کافر به الله. فهم من قال مطرنا بفضل الله و رحمته، و ام پس اما کسی که گفته که ما باران داده شدیم به فضل الله و رحمت الله، فذلك مؤمن بی و کافر بالکوكب. ایرا الله چی گفته است؟ ایرا الله گفته است که پس همین شخصی که بگه که به فضل الله و رحمت الله ما باران داده شدیم، پس این نفر مؤمن است به من و کافر به ستاره ها است. بله و اما من قال بنوع كذا و كذا، اما کسی گفت که ما به فلانی ستاره، به فلان ستاره، به نوع فلان ستاره ما باران داده شدیم، به سبب فلان ستاره ما باران داده شدیم. مثل که امروز کسانی هستن که خودشون مسلمان میگیرن اما با ستاره های خاص دارن، میگن این ستاره بخت است، این ستاره بدبختی است، این ستاره فلانی است، و به همین قطعی چیکار میکنن؟ خودشون را یعنی که فعال میبینن. با مثلا که نفر در سال میمون است، این نفر در سال نمیدونم حیوان است، این نفر در سال گاو است، پس میگه که من این سال گاو هستم، یا که در سال میمون باشن که این سال من میمون است، همین قطعی میمونی میکرد و میگردد. یعنی با همین چیزا چیکار میکنن؟ فعال میبینن بعد دیگرشون، یا که وقتشون خوب و بده یعنی که فعال بینی میکنن. فذلك کافر بی و مؤمن بالکوكب، پس هر کس که من با نوع فلان ستاره ها ما باران داده شدیم، پس این نفر کافر میگه به من است و ایماندار به همین ستاره ها است. بله فاذا كان الناس يفتون، پس دقت بکنید، فاذا كان الناس يفتون في ایمانهم بالمطر فالوسائل الحديثه من باب اولى قد يفتن بها الانسان. پس زمانی که مردم ها در مورد امتحان قرار داده بشوند در ایمان هاشون به خاطر همین باران، به سبب همین باران، پس وسائل الحدیثه، پس این وسایل های امروزی که هست، این چیزهایی که ما شما استفاده میکنیم، پس اینها از باب اولا که یک انسان ببینه که مورد امتحان به همین چیزها قرار میگیرد. بخواین خواهی ما شما به همین نعمت ها مورد امتحان قرار میگیریم. الله تعالی برای تو یعنی که همین نعمت میدید که همین نعمت در چی استفاده میکنی، که همین تلفن در چی استفاده میکنی، در راه صحیح یا اینکه در راه غیر صحیح، در بازی کردن، مشغول شدن به همینا ایگرا بازی کردن، یا اینکه مثلا که بعضی انسان هستن 10 تا کتاب میزنن 10 تا ایگرا قطیش، یا که بعضی انسان هستن که 10 تا کتاب میزنن 5 میگن 3 تا بازی دارن، میگن 3 تا ایگرا قطیش داخل میکنن. الله عز و جل امتحانت میکنه که ایرا در چی نعمت استفاده میکنی، آیا در این
تو درس گوش میکنی، به این مسکی مینویسی، به این مسکی دعوت میکنی، یا اینکه اینا در گناه و معصیت استفاده میکنی. پس الله انسان امتحان میکند. چهارم، الوسائل الحديثة من الشبكات الإلكترونية ونحوها يتخذها المسلم لتقويم نفسه وإصلاح غيره. پس این وسایل های جدید موزه که هست، شبکه های الکترونی و از این تلفن ها و از اینترنت از اینا، پس باید یک مسلمان برای تقویت کردن و قایم کردن نفسش و اصلاح نفسی خودش و دیگران باید که استفاده بکند. ولا يجعلها ملهاتا قاتلة لزمنه مضيعة لأوقاته ملوثة لأفكاره مفسدة لمعتقداته. پس نباید که ایرا همچی بازی و ضحک و خنده و که قتل کننده زمانش باشد، از بین برنده وقتش باشد، ضایع کردن وقتش باشد و همچنین فساد کردن افکارش باشد و فاسد کننده اعتقاداش باشد. نباید که ایرا مثلا که وسایل های جدید امروزه در همچین چیزها که افکار انسان و وقت انسان و زمان انسان از بین برد و ضایع میکند، نباید که و عقیده انسان فاسد میکند، نباید این چیزها را قرار بدهند، این سبب فاسد شدن افکار و عقیدهش نشوند. پنجم، اذا راى المرء من الوسائل الحديثه شيئا لا يحمد. زمانی که انسان از همین وسایل های جدید یک چیز را دیدک و حمد و ستایش الله عز وجل نکرده، شکر ایرا نکرده، فلیبتعد عنها، پس از او دور بشود. میدونه که من اینا در راه صحیح و درست استفاده کردن نمیتونم، پس از این دوری بکند. فالتعرض لمواطن الفتن والشبهات والمحرمات من اسباب الوقوع فيها. پس این رفتن در اون جاهایی که سبب داخل شدن یک شخص در فتنه ها و شبهات و محرمات میشوند، پس از اسباب واقع شدن در همین فتنه ها و شبهات و محرمات قرار که میگیرد، پس انسان باید از همچین چیزها دوری بکند. یک قاعده است که هر وقتی که یک چیز برای انسان سببی برای هلاکت او و داخل شدن در محرمات و شبهات و فتنه ها براش میشود، اون چیز برای نفر استفادهش درست و صحیح نیست. قال شيخ الاسلام رحمه الله: واذا تعرض العبد بنفسه الى البلاء وكله الله لنفسه. زمانی که یک انسان به نفسش یک بلا می رود، الله عز وجل او را به نفس خودش واگذار میکند. وقتی که الله عز وجل انسان به نفس خودش واگذار کرد، انسان هلاک میشود، در حق انسان هلاک میشود. پس از دعای صبح و شام است که ما شما میخوانیم که ما را به اندازه یک میجه زدن به نفسهای خودمون ما را واگذار نکن، زیرا انسان که به نفس خودش واگذار بشود هلاک میشود. پس ای طالب العلم، اتق الله، از الله عز وجل بترس. هر وقتی که این نعمت از نعمتهای الله عز وجل برای تو از این وسیله ها میسر شدک، ایرا در جهت تقویت اصلاح نفست و دیگران و استفاده کردن در راه صحیح و درست، ایرا استفاده ببر، زیرا این سبب میشود، این از نعمت الله عز وجل است و از شکرانه نعمت الله عز وجل عملا است. و در حقیقت خیلی انسان های کم هستند که عملا شکرانه الله عز وجل را انجام میدن، چون که الله عز وجل فرمود که اعملوا علی داوود شکرا و قلیل من عبادی الشکور. هر وقت که این نعمت الله عز وجل را در راه صحیح و درست استفاده کردی، بدون شک الله عز وجل نعمتش را برای تو زیاد میگرداند و الله عز وجل برای بنده‌ای که شکر این نعمت الله عز وجل میکند، الله عز وجل او را براش اون نعمت زیاد میکند. بارک الله فیکم و صلی الله علی سیدنا و حبیبنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.